امشب در 24 اطلاعیه جدید وزارت اطلاعات درباره شناسایی، دستگیری و کشته شدن عوامل انفجارهای کرمان. به گفته این وزارتخانه شماری از اعضای ارشد داعش دستگیر و 2 نفر هم در تعقیب و گریز نیروهای امنیتی کشته شدند. کاهش تنش در روابط تهران و اسلام آباد در پی تماس تلفنی وزرای خارجه دو کشور. پاکستان میگه آماده است درباره همه موضوعات با ایران همکاری کنه. گزارش وال استریت ژورنال درباره بیمیلی اسرائیلی‌ها نسبت به راه حل دیپلماتیک آمریکا در خاورمیانه. دولت بایدن همچنان بر تشکیل کشور فلسطین پافشاری میکنه. و همزمان با 5مین حمله آمریکا به مواضع و سایت‌های موشکی حوثی‌ها در یمن، جو بایدن میگه اقدامات نظامی کشور هنوز نتونسته حملات حوثی‌ها رو متوقف کنه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. 16 روز بعد از انفجارهای مرگبار در مراسم سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی در کرمان، وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی گفته که عاملان این انفجارها را شناسایی کرده. این وزارتخانه گفته در 2 هفته گذشته چند تن از اعضای داعش رو که در جریان انفجارهای کرمان نقش داشتند در چند استان کشور بازداشت کرده. وزارت اطلاعات همچنین از کشته شدن به گفته اونها 2 تروریست از اتباع بیگانه خبر داده. طبق این اطلاعیه یکی از سرکردگان داعش به نام محمد عادل عارف که به عادل پنجشیری هم مشهوره در انفجارها دست داشته اما هنوز دستگیر نشده. وزارت اطلاعات گفته طبق آخرین ردیابی‌ها این فرد وارد منطقه‌ای در غرب تهران شده. تاج‌الدین سروش همکارم از لندن با ماست. تاج‌الدین، پیش از هر چیزی دیدم اتفاقا خودت چند ساعت پیش توییتی یا حالا به قول جدیدتری ها اکسی منتشر کرده بودی که درش گفتی احمدضیا سراج رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان بهت گفته که همین فردی رو که وزارت اطلاعات بهش اشاره کرده، عادل پنجشیری، قبلا در چند حمله تروریستی در افغانستان نقش داشته و حتی به اعدام محکوم شده بود. میکروفونت بسته است تاج‌الدین. صداتو نداریم. نمیدونم اگه شاید رو کامپیوترت میکروفون خاموشه. حالا دارم. بله. ببین شرایط اونقدر ساده هم نیست که وزارت اطلاعات ایران مسئله رو مطرح کرده برای دستگیری این عادل پنجشیری، چرا که داعش یک شبکه فوق العاده پیچیده داره. ساعت پیش وقتی من با رئیس اطلاعات یا امنیت ملی افغانستان صحبت میکردم، آقای سراج چون سابقه و تجربه فوق العاده در برخورد با گروه داعش شاخه خراسان در افغانستان داره، او میگفت که این عادل پنجشیری رو در سال 2020 وقتی آنها دستگیر کردن، دستگیرش خیلی سخت و شرایط هم پیچیده بود، چرا که این عادل پنجشیری در یک سلسله بمبگذاری ها در دانشگاه کابل و ریاست جمهوری افغانستان دست داشت. و اون زمانی که اینو دستگیر کردن اون به اعدام محکوم شد و بعدش دولت افغانستان سقوط کرد و یک جا با طالبان از زندان بگرام هم این عادل پنجشیری فرار کرد و به تعقیب از او هم این در داخل افغانستان دیده شده. تقریبا 7-8 ماهی که ابتدا طالبان به قدرت برگشتن، آقای سراج میگفت که این با خودروهای زره در این طرف اون طرف دیده میشده و ممکن است با حلقات در شبکه داخل طالبان رابطه هایی داشته بوده باشه و به این اساس هم این توانمندی داره. و یک چیز دیگه هم که آقای سراج تاکید میکردی بود که آقای عادل رابطی بسیار نزدیک با شهاب المهاجر که فرد دیگر که از افغانستان است و رهبر شاخه داعش و فرد قدرتمندی در داعش است اون داره و رابطی عمیق داره و نزدیک به 4000 زندانی داعشی در سال 2021 در آگوست از زندانهای افغانستان فرار کردند که این در واقع پخش شدن در ایران، در پاکستان و الان در افغانستان هم. این شبکه‌های بسیار پیچیده‌ای دارن. آنطوری که جمهوری اسلامی حالا میگه که اینا در پی دستگیری از است، اونقدر آسان نیست، چرا که اینا زمانی که حملات انجام میتن یک شبکهشان با شبکه دیگهشان اطلاعی ندارن و هم تماس ندارن و حتی اگر تماس‌هایی هم داشته باشن این جنگجویان داعش وقتی یک حلقهشان دستگیر میشه حتی حاضر نیستن که زنده خود در اختیار دولت قرار بدن، بنابراین پیش از دستگیری خودشون از بین میبرن. اگر دستگیر بشن از شبکه دیگه اطلاع ندارن. بنابراین در میان گروه‌های به نام تروریستی که در منطقه وجود دارد، داعش یک از پیچیده‌ترین هایش داره
حالا میبینیم که پیش از حمله کرمان در حملات دیگه‌ای که در ایران انجام شد مثل شاهچراغ، شما دیدین که این سلسله حملات و شبکه‌هایی که انجام دادن یکیش به دیگه‌اش تقریبا متفاوت است و نتونست دولت ایران که این شبکه‌ها را به دست بیاره و یا هم پیدا بکنه. یک از دلایل است که این شبکه‌ها بسیار مستقلانه کار میکنن و با یکی دیگه‌شون ارتباط دارن. و این همون نگرانی هستش که بعد از سقوط دولت قبلی افغانستان وجود داشت که افغانستان تبدیل بشه به بهشتی برای گروه‌های افراطی و تروریستی و الان نتیجهش رو داریم می‌بینیم دیگه. همین گروه اعضای داعش. هفته پیش آقای تام وست نماینده ویژه آمریکا در امور افغانستان در کنگره میگفت که این داعش خراسان یکی از جدی‌ترین چالش‌های منطقه مثل ایران و افغانستان و پاکستان است، چرا که اینا وقت از زندان آزاد شدن دیگه هیچ مانعی برشان در اونجا دیده نمیشه و اینا آزادانه فعالیت میکنن و این تقریبا یک چالش جدی میتونه برای منطقه باشه، چرا که اینها ارتباطات بسیار ویژه دارن، امکانات دارن و حتی مسائلی را بمبگذاری‌هایی را انجام میدن که از توانایی گروه‌های مثل طالبان و القاعده اینها بالاتر است. ممنونم از تو تاج‌الدین سروش، همکارم از لندن با ما. در همین حال خبرگزاری‌های دولتی از جمله خبرگزاری فارس وابسته به سپاه ویدئویی منتشر کردن از تعقیب و گریز نیروهای وزارت اطلاعات با افرادی که گفته شده با انفجارهای کرمان مرتبط بودند و قصد انجام عملیات‌های تروریستی در ایران رو داشتند. بخش از این ویدئو رو ببینید. محسن سازگارا فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار اینجا در استودیو با ما. با سرنگونی دولت قبلی افغانستان خب خیلی از این افراد آزاد شدن. این فردی رو که جمهوری اسلامی مدعی هست حرف از این هستش که حتی حکم اعدام داشته حالا آزاد هست و فعالیت‌های این چنینی میکنه. چقدر فکر میکنید که برای کشورهای منطقه به خصوص ایران و پاکستان الان شرایط خیلی دشواره برای مقابله با این گروه؟ بله، ببینید راجع به داعش من دو تا نکته میتونم بگم. یکی اینکه در تشکیل داعش در سوریه 200 نفر از سلفی ها رو با مشورت ایران بشار اسد آزاد کرد که همونا شدن هسته داعش و فعالین سوریه همون موقع میگفتن که دارن به اینا بالو پر میدن و به قول یکیشون دردمندانه به من میگفت بشار موفق شد قیام یک ملت علیه یک دیکتاتور نظامی رو تبدیل کنه به مبارزه مثلا دیکتاتور سکولار با سلفی هایی که خب همه دنیا رو تهدید میکنه. درست شبیه کاری که امریکایی‌ها با القاعده کردن. در تشکیل القاعده هم امریکا دست داشت علیه شوروی، ولی بعداً افتادن به جون خودش. داعش هم از سوریه با کمک ایران و سوریه شکل گرفت، ولی بعد به خصوص تسخیر عراق و غیره چیزی بود که هیچ انتظار نداشت و افتاد به جون همه. الان داعش مثل فدرالی اداره میشه، یعنی یه داعش آفریقا داریم، یه داعش شام داریم، سوریه و عراق و غیره، و یه داعش خراسان داریم که تو 4 کشور فعالیت میکنه: تاجیکستان، افغانستان، پاکستان و ایران. حالا خورده شاخه های دیگری هم دارن مثل جمهوری دموکراتیک کنگو و اینها که اینا هم همه تو فهرست تروریستی توی آفریقا در واقع کار میکنن. داعش آفریقان خیلی هم به هم ربط ندارن، سلولای تنها. اینی که آیا در ایران اینها خطر هستن؟ بله هستن، قطعا هستن، برای اینکه خیلی هم ضد شیعه‌اند، خیلی هم فعالن و اینو باید باز به جمهوری اسلامی گفت. غیر از اون تشکیل روز اول که انقدر چوب لای چرخ دولت اشرف غنی گذاشت آمریکایی‌ها از اونجا برن بیرون و اینا با تروریستایی مثل گروه حقانی و اینا همکاری میکرد که اینا رو بکشه پایین، دولت غنی رو، و یا قبلش هم کرزایی. خب اینم حاصلش یه باطلاقی شده افغانستان که از تو این مرداب هر جونوری میاد بیرون. خود این طالبان هم کم جونور نیستن. بنابراین بله قطعا خطرن، مشکله. ولی آقای فرزاد من چیزی بگم، علی رغم همه این اطلاعیه‌های چپ و راست وزارت اطلاعات، تو کت من نمیره که کرمان رو داعشیا کرده باشه، به چندین دلیل که از درون حکومت و بیرون حکومت من میتونم خدمتتون بگم.
اگر فرصت باشه ببینید اولا اگه داعش کرده بود 2 ساعت بعد از عملیات میگفت، نه 24 ساعت بعد، یعنی بذاره 24 ساعت بعد ببینه خبری نشد یه اطلاعیه بیاد. ثانیاً برآوردهای به اصطلاح همون مقامات امنیتی ایران در حکومت نشون میده این کار انفجار انتحاری و 1.5 کیلو بمب نبوده، صحبت 15-20 کیلو بمب که نظامی حرفه‌ای میخواد. ثالثاً این داستانا که دائما حالا این سریال دنباله‌دار داره وزارت اطلاعات میگه اینو گرفتم اون گرفتم، بله شبکه‌های داعش هستن، ولی اون انفجار کار نظامی حرفه‌ای بوده و درون حکومت تحلیلش این نیست که اصلا اسرائیل پشتش بوده، چیزی که من اینم قبول ندارم. و افرادی از سپاه دست کم 8 عضو سپاه شناسایی کردن و نمیدونم دستگیر کردن یا تونستن فرار کنن که در این انفجار همکاری داشتن، برای اینکه اون منطقه رو ماشینای چک و خنثی صبح ساعت 4 تا 7 صبح پاک کرده بودن، بعدم یه جاهایی مستقر بودن که بمب اگر به اون مجموعه وارد اون منطقه وارد میشد میفهمیدن. امنیت اونجا از خود سپاه بود اون روز مراسم و همدستایی داشتن که بمب تونسته بعد از اون ساعت داخل ماشین و بعدم کنار خیابون قرار بگیره و چه کس دیگری میتونه پشت این حملات باشه؟ چه منفعتی داره؟ به نظر من ببینید الان درون حکومت، نه اینکه فکر کنی خامنه ای این کار میکنه، نه اون اصلا نمیکنه، ولی ما در واقع 3 جناح بزرگ رو میتونیم ببینیم تو همین کار سخت حکومت، یعنی اطلاعاتی ها و سپاهی ها و امنیتی ها. یه بخشی بسیار رادیکال ترن، ناراضیان از این مدارها در جریان غزه، به اصطلاح شاید برآمد سیاسیش نه بخوای بگی میشن همین سعید جلیلی اینا و نمیدونم نقدی و غیره از این حرفایی که میزنن. یه جناحی الان محافظه‌کارترن، مدت هاست انتقاد دارن که آقا این مسیر و جنگ درست کردن اینا چاق هم شدن، چلم شدن، پولدار هم هستن، این ما رو سفره رو جمع میکنه، هممون صدمه میخوریم. دنبال در واقع باندای اقتصادی مافیایی که حکومت الان شکل دادن انتقاد دارن به این سیاست‌های جنگ افروزانه. یه جانا همون وسط خود خامنه‌ای و پسرش و بیت و اینها البته دست بالا رو داره. این به نظر من اروپایی‌ها اولین برآوردشون 18 کشور اروپایی گزارش‌هایی که داده بودن سفارتخونه‌هاشون بود که کار درون حکومت ایران اون جناح رادیکاله در انتقاد و ایجاد ناامنی. من نمیتونم بگم حتما اینه، ولی میتونه کار این طرفیان باشه، برای اینکه پارسال هم در مسئولیت مدارس که این در واقع مدل پوتینیه، مدلی است که کاگبه‌ای‌ها در روسیه کردن، ناامنی ایجاد کردن، اومدن سر کار و ضرب شست نشون دادن. بنابراین کماکان معماست. البته جمهوری اسلامی اربیل رو که حمله کرد برای این بود که گفت مرکز موساد اونجا، حالا هم تکذیب میکنن، ولی در واقع به انتقام کرمان گفت من این اسرائیل رو زدم. این پایگاه اسرائیلیا در کردستان عراق که محل شک حسابی، و یا این عملیات که در پاکستان کردن که به دستور شخص خامنه‌ای بوده. من این رو دنبال کردم. خامنه‌ای معمولا اینجور تصمیمات میره اول شورای عالی امنیت ملی که رئیس جمهور هم هستن، بعد میاد خامنه‌ای امضا میکنه انجام میدن، ولی اینا بالا سرشون خودش دستور داد. به هم دلم این رئیسی اینا لب ورچیندن، اصلا هیچی هم نمیگن، من که اصلا در جریان نبودن. اینو کردن برای اینکه حالا خیلی کار عجیب و اشتباهی هم بود، پاکستان هم فوری تلافی کرد، ولی برای اینکه این قدرت شکسته شده، چون همه این داستانایی که الان داره وزارت اطلاعات سرهم میکنه بالاخره یه چیزی تش تو ذهن مردم میمونه که پس این ممکنه انقدر ناامنه، عوضش امنیت داریم و پاش رو آب حسابی. اینو کردن که بگن ما میترسیم. امروز هم امام جمعه ها خطی که بیت به همشون میفرستن بگین خط زنجیر، میگفتن که قدرت موشکی میخواستیم نشون بدیم. خب پاکستان هم درست تلافی کرد، کپی کرد از اون کاری که اینا کردن. بنابراین میخوام بگم که این ماجرا، حالا کرمان هر کدوم از این گزینه ها و گمانه ها رو بذارید یا این داعش، یک چیزی رو الان در کشور ما نشون میده، وضعیت هم درون حکومت، هم حکومت با مردم که باز برآوردهای دستگاه اطلاعاتی نیست که به هر شکل هر جنگی در بگیره، حتی با عراق که ما 8 سال جنگیدیم قبلا، یا پاکستان، چه برسه امریکا، اسرائیل، مردم پشت حکومت وای نمیسن، مردم سهل است اون طرف وای میسن. بنابراین این وحشت توی شخص خامنه‌ای هست و به نظر منم دیکتاتورها معمولا آخر عمرشون تماشایی میشن برای اینکه
آخر عمر حکومت من که اشتباهات پی در پی میکنه. من فکر کنم مثلا حمله به پاکستان و این واکنشی که پاکستانیان نشون دادن یکی از اون اشتباهات خامنه‌ای بود شخصا. و حالا البته دو طرف هیچ کدام خواهان جنگ نیستن. ایران که اصلا در موقعیتی نیست جنگ کنه، پاکستان هم وضع اقتصادی خرابی داره که با پول بانک جهانی زندگی میکنه، به هیچ وجه تنشو میخوابونن. ولی خب زدی ضربتی نوش کن و حاصل اینا این نیست که وضعیت هم درون حکومت ها آشفته تر میکنن برون. ممنونم از شما. محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار اینجا در استودیو بود. ممنون از دعوت. نخست وزیر پاکستان گفته کشورش از تمامی اقدامات مثبت ایران استقبال کرده و به اون پاسخ خواهد داد. رسانه‌ها در ایران میگن وزیر خارجه جمهوری اسلامی ایران و پاکستان هم در یک تماس تلفنی برای کاهش تنش بین دو کشور گفتگو کردند. در این تماس دو طرف درباره بازگشت سفیران و افزایش همکاری‌های امنیتی گفتگو کردند و پاکستان از وزیر خارجه ایران برای سفر به اسلام آباد دعوت کرده. پیش از این گفتگوی تلفنی خبرگزاری رویترز به نقل از وزیر اطلاعات پاکستان نوشته یک نشست اضطراری با حضور رهبران ارشد نظامی و غیر نظامی با ریاست نخست وزیر موقت پاکستان درباره تنش میان تهران و اسلام آباد برگزار شده بود، هرچند که عده‌ای در خیابان‌های اسلام آباد علیه جمهوری اسلامی ایران تظاهرات کرده بودند. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار از بن آلمان، به ما پیوسته. آقای مهدوی آزاد، تنش بسیار بالا رفت و به نظر میاد که خیلی زود هم به پایان داره میرسه. در واقع جمهوری اسلامی اشتباه محاسباتی داشت، شاید داشت از توهم قدرت، شاید به خاطر اینکه شرایط داخلی پاکستان رو تصور میکرد باعث خوف شدن ارتش شده. منتها واقعیت هستش که هم ایران هم پاکستان اصلا توان الان افزایش تنش‌ها رو ندارن، در واقع آسیب بیشتری می‌بینن. ببینید روابط ایران و پاکستان چند بار دیگه متشنج شده بود. مشخصا سال 1969 موقعی که صادق گنجی در واقع عضو سپاه رسما نماینده فرهنگی ایران رو در لاهور ترور کردن. سال 88 همزمان با جنبش سبز آبان بود، پاییز موقعی که جعفری ابوالحسن جعفری در پیشاور کشته شد. بعد از حمله به در واقع دفتر کنسولگری ایران توسط طالبان که اون زمان به نام آیس اطلاعاتی پاکستان نوشته شد، بعد از این روابط ایران و پاکستان متشنج شد. این بار حجم بحران خیلی خیلی بیشتره. در این حال شما الان می‌بینید به نسبت تشنج‌های قبلی این ماجرا خیلی سریع‌تر داره پاش میره. یه دلیلش این هست که هم پاکستان میدونه ایران قصد جنگ نداشته، قصد گردنکشی نداشته، می‌خواسته به قول خودش تروریستا رو کشه ابراز قدرت بکنه، و هم ایران میدونه که پاکستان واسه اینکه تصور نشه میترسه از ایران و برای حفاظت از قدرت خودش پاسخ میده. در واقع هر دو میدونن که این حملات هیچ کدوم هدف به چالش کشیدن جدی امنیت ملی نبوده. یه همچین چیز تصور میتونن بکنن، زمین که هر دو در عمق بحرانن. پاکستان مشکل سیاسی داخلی داره، مشکل حاد سیاسی داخلی، مشکل اقتصادی داره، در مرزهای خودش مشکل داره، با طالبان مشکل داره. دو نخست وزیرش در بحران هستن، یکشون بازداشت شده، مجموع نخست وزیر موقت الان اساسا شرایطش این نیست. ایران هم بحران جدی داره که ایران میدونه خیلی خوب داره که اگر روابط با پاکستان خصمانه بشه بحران امنیتی خیلی جدی به شدت، یعنی قرار واقعا به معنی واقعی سرویس اطلاعاتی ارتش پاکستان از تروریست‌های روی اسلامگرا دفاع بکنن، حمایت کنن از ایران، سطح حمایت جدی بگذارن، ایران به واسه بحران جدی خواهد شد. ولی فکر می‌کنم مجموعاً هر طرف میخوان و مجبور هستن برن سمت بشه. آقای مهدوی آزاد، دوست داشتم بیشتر باهاتون صحبت بکنم ولی متاسفانه کیفیت ارتباطیمون ضعیف است. همینجا ازتون خداحافظی میکنم. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار در بن آلمان. سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا میگه حملات حوثی‌ها به کشتیرانی بین‌المللی برخلاف ادعای این گروه برای حمایت از مردم غزه نیست. جان کربی دقیقه پیش در کنفرانس خبری کاخ سفید گفت آمریکا به حوثی‌ها اعتمادی نداره و رئیس جمهوری آمریکا معتقد به از بین بردن توانایی‌های تهاجمی این گروه برای جلوگیری از ضربه خوردن اقتصاد جهانی. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. چه میگن مقامات آمریکایی آرش در مورد اینکه چطور بالاخره باید اقدامی بکنن که بتونن مانع از این خرابکاری‌های حوثی‌ها در روند دریانوردی بین‌المللی بشن؟
خبری کاخ سفید الان هم که ما داریم این گزارش رو میدیم، در صدای من اکو میشه، مجبورم گوشم بکشم بیرون. الان هم که ما داریم گزارش میدیم کنفرانس خبری کاخ سفید ادامه دارد. آقای جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی آمریکا در بخش از این کنفرانس حاضر شد. همون ابتدا گفت امروز صبح ایالات متحده حملات دیگری رو، چهارمین مرحله از حملات نظامی خودش رو به مواضع حوثی‌ها انجام داده است. موفقیت آمیز. آقای جان کربی گفتش که 3 موشک کروز حوثی‌ها در حالی که روی سکو برای پرتاب آماده بوده است توسط نیروهای آمریکایی شناسایی و منهدم شده است. و چیزی که امروز به نظر میاد جان کربی بیشتر از همیشه روش تاکید داشت در مورد مسئله حوثی‌ها فرداد این بود که خبرنگاران پشت هم از ارتباط حملات حوثی‌ها به جنگ غزه میپرسیدند و جان کربی حداقل 4-5 بار پشت سر هم تاکید میکرد که این ادعا که حوثی‌ها در حمایت از اتفاقاتی که در غزه دارد میافتد، در حمایت از مردم فلسطین دست به حملات به کشتیرانی بین‌المللی میزنن، ادعای دروغی است و نباید مطبوعات حرف حوثی‌ها رو باور کنند. آقای جان کربی گفت از نوع کشتی‌هایی که بهشون حمله میشه، اصلا خیلی از این کشتی‌هایشون گفت به سمت اسرائیل نمیرن یا مال اسرائیلی‌ها نیستن، ولی هنوز حوثی‌ها به سمت اونها موشک میزنن. و پشت سر هم کاخ سفید این رو میگوید که این یک اقدام دفاعی است، این یک اقدام تهاجمی نیست. صرفا نیروهای آمریکایی اونجا هستند برای که از امنیت کشتیرانی آمریکا و از امنیت کشتیرانی بین‌المللی بخواهند محافظت کنند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. رئیس جمهوری آمریکا میگه اقدامات نظامی این کشور به همراه بریتانیا هنوز نتونسته حملات حوثی‌ها به کشتی‌ها رو در دریای سرخ متوقف کنه. نیروهای آمریکایی دیروز هم برای 5مین بار مواضع و سایت‌های موشکی حوثی‌ها رو در یمن مورد حمله قرار دادن. همزمان چین هم با تاکید بر اینکه دریای سرخ یکی از مهمترین مسیرهای تجارت بین‌المللیه، خواستار پایان دادن به آزار و اذیت کشتی‌های غیرنظامی در دریای سرخ شد. وزارت خارجه چین گفته تنش در دریای سرخ یکی از نشانه‌های بارز سرایت درگیری غزه در منطقه است. آرام حسامی، استاد علوم سیاسی در کالج مونتگومری از واشنگتن با ماست. آقای حسامی، در مورد این وضعیت دریای سرخ به نظر میاد که دست همه به یک شکلی گیر، از جمله چینی‌ها، هرچند محافظه‌کارانه، ولی می‌بینیم حتی اونها هم انتقاد میکنن از این وضعیت. چقدر فکر میکنید که با این حملات محدودی که ایالات متحده و حالا متحدانش مثل بریتانیا دارن انجام میدن علیه حوثی‌ها میتونن این آبراه رو دوباره به حالت عادی برگردونن؟ خب یه جنبه دیپلماتیک داره، یه جنبه در واقع عملی. همونجوری که گفتید اگر این مهم نبود اینقدر بحرانی نمیشد قضیه. منظورم دریای سرخ است. اینجا یه مسئله است که آیا چین اینقدر اعتبار سیاسی داره که بتونه در واقع این بحران رو حل کنه. اینی که اعلام کردن که دلشون میخواد این در حقیقت حملات متوقف بشه، خب معلومه که از نظر تجاری این رو میخوان، ولی از نظر دیپلماسی هم یا دیپلماتیک هم، یعنی ببینید اگر از این واژه‌های حالا برچسبی بریم کنار، ابرقدرت یا دو قطبی شدن سیاست بریم کنار، به هر حال چین یک قدرت مطرحه و آیا میتونه با استفاده از ابزاری که در دست داره بحران بین المللی مثلا مسئله دریای سرخ رو یک جوری تقلیل بده، کاهش بده یا به طور کلی از بین ببره؟ خب این میشه در حقیقت به اعتبار اونها بستگی داره به علاوه مسائل اقتصادیشون. ولی اگر این کشورها همکاری و همراهی نکنن، چقدر ایالات متحده به نظرتون به تنهایی میتونه متضمن این امنیت باشه؟ چون الان میبینیم علیرغم اقداماتی که آمریکایی‌ها دارن میکنن، کشورهای دیگر هم با حالا کم و کیفی شاید کمتر وارد ماجرا دارن میشن، از جمله هند با فرستادن یک ناوگروه. بله، ببینید حوثی‌ها اگه بدونید اعلام کردن که کشتی‌ها یا ناوگان‌ها یا تانکرهای روسیه و چین در حقیقت محفوظن
بنابراین این میشه مسئله برای کشورهای دیگه که یا ناوگان‌هایی که با پرچم‌های دیگه دارن یابوزهاب میکنن. مسئله به اصطلاح کانونشنال هم نیست، یعنی یه جوری نامتقارن هم هست. یعنی شما حوثی‌ها رو یک کشور نیست که در حقیقت بخواید با دیپلماسی اینو حل کنید. بنابراین مسئله حمله نظامی فقط هشداره که این مسئله جدیه. من فکر میکنم که چین در حقیقت اون سوشال کپیتال یا پولیتیکال کپیتال، اون سرمایه سیاسی خودش رو در حل تنشی که بین عربستان سعودی و ایران بود نشون داد. آیا الان میتونه یا با ایران یا با پراکسیا یا نیابتیای ایران همین قدرت رو اعمال کنه؟ سال $1 میلیون. اما همونجور که میدونید گسترده شدن این تنش ها و مخصوصا دریای سرخ بسیار مهمه، هم از نظر تجهیزاتی هم از نظر اقتصادی. نمیدونم بالاخره چین بتونه این کارو بکنه، ولی سرمایه سیاسیش رو الان که اومدن اذعان کردن یا بیان کردن به طور رسمی، به نظر من داره این سرمایه رو استفاده میکنه. حالا روسا ممکنه خیلی از این مسیر رفت آمدی نداشته باشن، ولی کشتی‌های چینی خب خیلی از این مسیر عبور میکنن، به خصوص برای رسیدن به جنوب اروپا در دریای مدیترانه. حتی اگر حوثی‌ها به وعدهشون عمل بکنن و کشتی‌های روسی و چینی رو هدف قرار ندن، اینطور نیستش که فقط به صرف اینکه کشتی مالکیت چینی داره مسئول باشه. میدونید دنیای بسیار پیچیده است در تجارت بین‌المللی. بعضی کشتی‌ها با پرچم‌های دیگری حرکت می‌کنن. ممکنه یک جنس چینی سواری یک کشتی یونانی باشه، با یک پرچم دیگری بره و علاوه بر همه اینها شرکت‌های بیمه هم نگاه نمی‌کنن شما الزاما با چه پرچمی هستید، هزینه رو برای همه بالا میبرن. کاملا. ببینید این مسئله که پیش میاد، این حتی خطر حمله، نه تنها واقعا حمله، خطر یا در حقیقت حتی پرسپشن، یعنی اینکه شما فکر کنید ممکن حمله صورت بگیره، این تورمزاست از هر نظر که نگاه کنید برای تمام دنیا. بنابراین علاوه بر منافع حالا نظامی، منافع اقتصادی و بعد همونجور که گفتید کاملا درسته، تمام کشورها ذی‌نفعن در این مسئله. اما مسئله این نیست که اگر این مهم نبود، حوثیان دریای سرخ رو در حقیقت هدف قرار نمیدادن. یعنی در واقع این همون در باید بگم جز این مسئله دیپلماسی هم هست که اگر شما میخواید به مواضع ما حمله کنید، ما میدونیم کجا به شما آسیب برسونیم. و این مسئله از به نظر من فقط نظامی حل نمیشه، یک راه حل سیاسی هم لازم داره که اون هنوز مد نظر نیست. شاید چین بتونه با یه راه حل سیاسی یا یه پیشنهاد با حوثی‌ها یا با ایران بتونه راه حل نشون بده، ولی من فکر کنم اون سرمایه سیاسی رو الان داره خرج میکنه. ممنونم از شما آرام حسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از واشنگتن. وال استریت ژورنال در گزارشی نوشته در حالی که اسرائیلی‌ها علاقه به تشکیل کشور فلسطین ندارند، دولت بایدن همچنان بر این سیاست پافشاری میکنه. این گزارش میگه ایجاد یک کشور فلسطینی راه حلی شکست خورده برای مشکلات خاورمیانه از سوی آمریکاست. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا به نتانیاهو گفته در نهایت هیچ راه حل نظامی برای حماس وجود نداره. وال استریت ژورنال میگه این مسئله باعث خوشبینی زیادی درباره باز شدن درهای دیپلماسی و دادن امتیازات سیاسی به تروریسم شده. در مقابل نخست وزیر اسرائیل هم به دولت بایدن گفته که هیچ شانسی برای این کار وجود نداره. شهرام خلی، استاد تاریخ و علوم سیاسی از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلی، خیلی بی سابقه است. اینطور نیست که یکی از مهمترین متحدان ایالات متحده آمریکا عملاً رو در روی سیاست پیشنهادی واشنگتن بیسته؟ درود بر شما جناب فرزاد. بله، حالا بی سابقه نیست به نظر من، به خصوص آقای نتانیاهو این دفعه اولش نیست که از این کارها میکنه. در دوره آقای اوباما هم آقای نتانیاهو این کار رو کرده بود. وقتی که یک بار در کمپ دیوید آقای کلینتون سعی کرد آقای نتانیاهو و یاسر عرفات رو کنار هم دیگه بیاره، دوباره آقای نتانیاهو مرتکب همین عمل شد. بنابراین
از نظر سابقه آقای نتانیاهو لزوماً بی سابقه نیست، ولی یک کمی شگفت آور هست برای اینکه آقای نتانیاهو داره هر وقت که این حرفو میزنه، اگر دقت فرموده باشید، بلافاصله بعدش میگه که آقا این 40 میلیارد دلاری که قرار شد شما تصویب بکنید چی شد. بنابراین مسئله که وجود داره این هستش که آقای نتانیاهو به نظر من داره سعی میکنه که حمایت اون دسته از رای دهندگان اسرائیلی رو که در واقع نیست حدود درصد قابل توجهی هستن، 20%، 25% از این احزاب مختلف رو حداقل پشت سرش منسجم بکنه و به نوعی نشون بده که به این سادگی ها با توجه به خشمی که جامعه اسرائیلی داره، علیرغم اینکه 78% رای دهندگان به انواع مختلف خواهان این هستن که یک دولت جدید با یک نخست وزیر جدید نهایتاً جانشین آقای نتانیاهو بشه، به نظر من آقای نتانیاهو بیشتر به جنبه داخلی و بقای سیاسی خودش در درجه اول داره فکر میکنه و بعد البته امنیت ملی اسرائیل. مخالفت آقای نتانیاهو یک موضوعه، ولی آلترناتیو هم یک موضوع دیگر. هیچ چیز مشابه دیگری به نظر نمیاد که روی میز گذاشته باشن که خیلی خب با تشکیل دو دولت مخالفیم اما راه حل ما این هست. نه، و اتفاقا میشه گفتش که دولت آقای نتانیاهو و دولت‌های آقای نتانیاهو دست کم در 20 سال گذشته، برای اینکه آقای نتانیاهو 30 ساله که به صورت فعال توی سیاست اسرائیل هست و توی این 30 سال چندین بار به عنوان نخست وزیر انتخاب شده، سیاستش همیشه از نظر راهبردی این بوده که یک ابهام راهبردی رو در مورد فلسطینی‌ها در پیش بگیره و همیشه بگه که ما خواهان دولت فلسطینی نیستیم، برای اینکه اینها میخوان ما رو نابود بکنن، میتونن حالا یک حضور خودگردانی داشته باشن. یک کار دیگه‌ای که اتفاق افتاده این هستش که یک مسئله دیگه‌ای که اتفاق افتاده این هستش که حالا آقای نتانیاهو به نظر من وضعیت رو داره سخت‌تر میکنه، به خصوص با توجه به اینکه این قضیه‌ای که دعوایی که آفریقای جنوبی مطرح کرده در مورد نسل کشی در برابر دیوان دائمی دادگستری بین‌المللی، آقای نتانیاهو اصلا میگه که حتی مسئله غزه هم به طور کامل دیگه مطرح نیست. یعنی ایشون درجه از خود مختاری رو یا خودگردانی رو برای ساحل غربی، کرانه غربی رود اردن میپذیره، ولی در مورد غزه معتقده که اسرائیلی ها باید درگیر باشن. به نظر من اتفاقی که داره میفته این هستش که آقای بایدن به خصوص به خاطر اینکه در کارزار انتخاباتی ریاست جمهوری گرفتار هست، عملاً داره سعی میکنه که یک راه حل سومی که درش اعراب هم هستند مطرح بکنه، برای اینکه مطمئناً آقای ترامپ بهش حمله خواهد کرد در این چند ماه آینده در مورد اینکه توانایی اینو نداره که اون در واقع مهارت‌های مذاکراتی که آقای ترامپ نشون داد در دوره ریاست جمهوری خودش نشون بده و به نظر من ما شاهد یک حرکت جدید خواهیم بود. ولی همه اینها بستگی به این داره که آیا آقای بایدن یک وزیر دفاع جدید انتخاب خواهد کرد، آیا در واقع سیاستش رو یک مقداری از نظر صحبتی که شما در مورد حوثی ها داشتید، سیاستش رو منسجم تر خواهد کرد از نظر مسئله امنیت در منطقه فرای مرزهای اسرائیل، برای اینکه همینجوریش خاورمیانه همونجوری که خود شما فرمودین در یکی از صحبت‌های اخیرتون روی انبار باروت نشسته و نه برای آقای بایدن نه برای آقای نتانیاهو خوب نخواهد بود که به صورت کاملا غیر قابل پیش بینی ناگهان در حوزه‌های مختلف، جبهه‌های مختلف این آتش فراگیر بشه. سپاسگزارم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ علوم سیاسی از آنتاریو. فشار بر اقلیت‌های مذهبی در ایران به ویژه نوکیشان مسیحی که در دهه 70 شمسی حاکمان جمهوری اسلامی تا حذف فیزیکی اونها هم پیش رفتن، یکی از عمده‌ترین موارد نقض حقوق بشر که همچنان ادامه داره. در سالگرد کشته شدن هایک هووسپیان، یکی از رهبران مسیحیان پروتستان، احمد صمدی نگاهی داشته به وضعیت نوکیشان مسیحی در ایران، با این توضیح که تصاویر این گزارش برگرفته از مستند فریادی از ایرانه. اینجا یک کلیسای خانگی در دهه 70 شمسی در ایران است، جایی که نوکیشان باورمند مسیحیت باید مخفیانه اعمال مذهبی و دینی خود را به جا آورند. این نه فقط یک وضعیت دائم از زمان پیروزی انقلاب اسلامی سال 57 است،
بلکه حاکمان دین سالار از نخستین روزهای به قدرت رسیدن با توسل به خشونت به حذف باورمندان و رهبران مسیحیان ایران اهتمام ورزیدند. قتل هایک هوفسپیان، اسقف و نماینده مسیحیان پروتستان ایران 30 سال پیش در 29 دی 1372 یکی از این موارد است. سرمایه‌داران در مقامات دولتی که با ما همکاری کردن و این اجازه و این افتخار رو به ما دادن که ما هم سهیم باشیم در ساختن این مدرسه. جستجوهای من درباره این روحانی مسیحی در نهایت به این منتهی شده که او از یک خانواده ارمنی است که هیچ نقطه تاریکی در زندگیش وجود نداشته است. در فعالیت‌های عام المنفعه پیشرو بوده و برای ارتقای حقوق بشر در ایران به ویژه حقوق اقلیت‌های مذهبی بسیار فعال بوده است. شخصیت خیلی تاریخی میتونم بگم هایک داشت. براش انسانیت خیلی ارزش داشت و هیچ وقت سعی نکرد خدمت و محبتش رو از کسی دریغ بکنه. فرق نمیکنه اون شخص بی ایمان بود، مسیحی بود، مسلمان بود، همه رو خدمت میکرد. چقدر خدمات انجام داد، مدرسه هایی رو تأسیس کرد، پول جمع میکرد در نقاط ایران مدرسه تأسیس کنن. مدرسه مسیحی نبود، مدرسه عمومی بود، ولی برای ایشون در واقع بچه ها خیلی مهم بودن که بتونه یه خدمتی به اونها بکنه در جایی که آسیب دیده بود. هیچ وقت در مقابل ظلم و ستم هیچ وقت سکوت نکرد. ماده 18 اعلامیه جهانی حقوق بشر و نیز ماده 18 میثاق بین‌المللی حقوق مدنی و سیاسی این حق را به هر کسی می‌دهد که در انتخاب و اظهار دین و نیز تغییر آن آزاد باشد. حتی در اصل 26 قانون اساسی جمهوری اسلامی بر آزادی اقلیت‌های دینی شناخته شده تاکید شده و آمده است هیچ کس را نمی‌توان از شرکت در آنها منع کرد یا به شرکت در آنها مجبور ساخت. اما هایک هوفسپیان 3 روز پس از آن به قتل رسید که تلاش‌هایش برای آزادی مهدی دیباج از نوکیشان مسیحی که 10 سال را در زندان سپری کرده بود و حکم اعدامش هم به علت ارتداد صادر شده بود نتیجه داد. بدنشون مسلح شده بود از ضربات چاقو. به نظر می‌رسد بعد از قتل و حذف رهبران و نوکیشان مسیحی در دهه 70 شمسی اما فشارها همچنان بر نوکیشان وجود دارد. در حالی که رهبر جمهوری اسلامی در اقدامات نمایشی از چای مسیحیان می نوشد و شیرینیشان را مزمزه می کند، اما مأمورانش نه فقط اجازه فعالیت آزاد به آنها نمی دهد بلکه نوکیشان مسیحی را هم به زندانهای طولانی مدت محکوم می کند. در جدیدترین سرکوب نوکیشان مسیحی 4 نفر از آنان در پاییز گذشته بازداشت شدند و همچنان از سرنوشتشان خبری نیست. این بازداشت‌ها نشان می‌دهد که سیاست تبعیض و فشار بر اقلیت‌های دینی در جمهوری اسلامی همچنان ادامه دارد. در این حیات تازه هر چی که کهنه بود. احمد صمدی، برلین. جوزف هوفسپیان فیلمساز و تهیه کننده از لس آنجلس با ماست. این داستان تلخی هستش که متاسفانه فقط هم محدود به یک نفر نیست. بسیاری از نوکیشان به خصوص در دهه 70 و تا الان هم ادامه داره هزینه سنگینی دادن. دقیقا همینطور هست. خیلی ممنون هستم. سلام عرض میکنم خدمت شما و مخاطبینتون و برای همین است که آخر فیلم فریادی از ایران که داستان مستند پدرم هست، آخر این داستان نوشتیم که این داستان یک شخص بود که ما دیدیم ولی صدها و هزاران نفر از قبیل پدرم در ایران و اقصا نقاط دنیا متاسفانه در جفا هستند. در جریان تهیه این فیلم چه چیزی بیش از هر موردی براتون جلب توجه کرد و دردناک بود احیانا براتون، به خصوص با توجه به اینکه داستان پدرتونه؟ خب من از اونجایی که خود پدر من شخصی بودم که در کریر من، در شغل من، در حرفه من نقش بزرگی داشتن، فکر کنم چند تا المان خیلی مهمی بود در این کار. مثل کتابی بود که نصف اون رو با خود پدر من نوشته بودم، چون در حین
دوران خدمت ایشون خیلی از صحنه‌هایی رو که حتی الان هم می‌بینین به توسط خود من فیلم برداری شده بود و من اون موقع نوجوان 15-16 ساله بودم. با ایشون سفر می‌کردم، خدمات ایشون رو، مدرسه درست کردن های ایشون رو، غذا دادن به پناهندگان کرد و رشت و جاهای مختلف رو با ایشون سفر کرده بودم و احساس میکردم این داستان باید فراتر از جامعه محدود مسیحیان گفته بشه. ولی خب خیلی طول کشید، چون اول در قلب من یک حس انتقامجویی شدیدی بود و نمیخواستم این فیلم مستند فقط یه وسیله باشه برای انتقام گرفتن و تخلیه کردن خشم و عصبانیت من و این دوران بایستی میگذشت تا خود من بتونم خیلی به صورت واقع بینانه به این موضوع نگاه بکنم و بدونم که شهادت پدر من مسیری بود که خودش دانسته برداشته بود. حتی دشمنانم رو بسپارم به خداوند که خداوند خودش انتقام خیلی قوی‌تر و شدیدتری بگیره، ولی در قلب خود من هم به اون آرامش برسم که بتونم همین پروژه رو هم مابقی زندگیم رو که پر از پروژه دیگه هم هست، چه پروژه انقلابی و چه مربوط به مسیحیان و افراد جفادیده، اینها رو انجام بدم. پس تمام داشتن این صحنه ها در کنار هم دیگه و بعدم با مصاحبه‌ای که انجام دادیم در سال 2007 میلادی ما بالاخره فیلم فریادی از ایران رو تهیه کردیم که تا الان میلیون ها نفر این فیلم رو دیدن. آقای هوبسپیان، خودتون فرمودید که بخشی از این فیلم ها رو اون زمان خودتون گرفته بودید. چقدر پدرتون و خودتون اون موقع آگاه بودید بر خطری که ممکنه به همراه داشته باشه اقدامات این چنینی؟ درسته. خود من شاید اونقدر حالا به عنوان یک نوجوانی که به نوعی هم در زندگی خودم در شور و هیجانات نوجوانی بودم شاید کمتر آگاه بودم، ولی خود ایشون خیلی آگاه بود و حتی یادم از وقتی برای کیس آقای مهدی دیباج که قرار بود اعدام بشن ایشون فعالیت میکرد، شخصی به پدرم گفت تو از این کشور برو چون کاری که انجام میدی بازی با لونه مار هست. ولی پدر من گفت که ایشون رو که میخوان اعدام بکنن اگرچه از الزاماً مثل من ارمنی نیست و با ایشون فارس نوکیش مسیحی بودن، ولی گفت ایشون هم چند تا بچه داره و من نمیتونم ایشون رو تنها بذارم در این موقعیت. پس خودش دانسته وارد مسیری شده بود که بایستی تا آخر میرفت و اتفاقا همین موضوع اگرچه امروز 30 سال میگذره و دل من همچنان برای ایشون اتفاقا خیلی هم تنگ هست، ولی به نوعی باعث تسلی من هست که مسیری بود که خودش آگاهانه برداشته و برای همین من هم دوست دارم تمام حمایتم از نبود و دوری ایشون رو همچنان داشته باشم و افتخار میکنم به ایشون. ممنونم از شما. ژوزف هوبسپیان، فیلمساز و تهیه کننده از لس آنجلس. اولین فضانورد ترکیه با فضاپیمای اسپیس اکس از مرکز فضایی کندی ناسا در فلوریدا به فضا رفت. این مأموریت با تلاش اسپیس اکس با حمایت ناسا و با هزینه بخش خصوصی انجام شده. فرماندهی این مأموریت رو مایکل لوپز آلریگا، فضانورد سابق ناسا به عهده داره و یکی از اعضای نیروی هوایی ایتالیا، یک عضو آژانس فضانوردی اروپا و همینطور آلپر گزارافچی، خلبان جنگنده نیروی هوایی ترکیه مسافران این فضاپیما هستند. موشک 70 متری فالکون 9 که کپسول دراگون اسپیس اکس رو به ایستگاه فضایی بین‌المللی ISS میبره، دیروز پنجشنبه با تعویق یک روزه از برنامه ابتدایی با شمارش معکوس به هوا فرستاده شد. 3, 2, 1, ignition, engine full power, and liftoff. Go active 3. Phenomenal. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا به ما پیوسته. آقای ناظمی، یادم هست موقعی که خانم انوشه انصاری هم به فضا رفته بود چه هیجانی به خصوص در بین ایرانیان در جریان بود. مطمئنم که الان برای شهروندان ترکیه هم شرایط مشابهی هست، ولی بسیار دنیا متفاوت شده الان در مقایسه با موقعی که خانم انصاری رفته بود و به مدد شرکت‌های خصوصی از جمله همین اسپیس اکس هزینه‌هایی رفتن به فضا هم بسیار کاهش پیدا کرده. کاملا درسته. از نظر فناوری که اصلا قابل مقایسه نیست. خود خانم انصاری در یک گفتگویی در واقع مقایسه که می‌کرد بین اون چیزی که در سایوس ها در واقع برای سفر به فضا
ایشون انجام داد، اون چیزی که الان اسپیس ایکس داره میمونه که شما با یک ماشین مثلا ژیان قدیمی بخواید یه مسافتی رو بدین یا با یه خودروی لوکس مثلا تسلا بخواید سفر کنید. بنابراین از نظر فناوری واقعا پیشرفت بزرگی رو داشته. اما نکته‌ای که گفتی به نظرم خیلی مهم هستش. این ماموریت از چند جنبه دارای اهمیته. برای ترکیه به نظر میادش که یک بخشش در واقع غرور ملی هست، اینکه در واقع ما حالا فضانوردی رو فرستادیم که صرفا هم توریست نیستش، در قالب یک پروژه در واقع علمی یا حداقل نیمه علمی در مشارکت میکنه، پیوندهای خودش رو با همکاری‌های اروپایی در حوزه فضا توسعه میده. میدونیم که ترکیه یه برنامه 5 ساله داره در حوزه فضایی و حتی یه طرح خیلی البته به نظر میرسه که جاه‌طلبانه داره که تا سال 2026 مثلا یه رباتی رو با همکاری بین‌المللی به ماه بفرسته. ولی این نشون دهنده اینه که قصد داره که در واقع نقش بزرگتری رو بازی کنه. البته نه در واقع ترکیه، نه سوئد، نه شرکت در واقع آکسیون که در ماموریت رو انجام داد و نه اتحادیه اروپا قیمت دقیقی رو که این هزینه‌ای که لازم بوده برای این دو فضانورد اعلام نکردن. بر مبنای داده‌های قبلی ما حدس می‌زنیم شاید چیزی حدود نزدیک 50 میلیون دلار هزینه‌ای باشه که این دو کشور یعنی ترکیه و سوئد در واقع برای که این دو شهروندشون رو در این ماموریت قرار بدن هزینه کردن که شامل تمرین و بقیه است، اما اثرش برای ترکیه بیشتره. اما خود ماموریت هم مهمه. این در واقع سومین ماموریت آکسیوم هست. اون قصد داره که بعد از اینکه ایستگاه فضایی تموم شد کارش، بر اساس تجربه‌هایی که با این ماموریت‌ها داره یک ایستگاه فضایی خصوصی بسازه در مدار. با چه کاربردی؟ این که بتونه هم از نظر توریستی استفاده کنه، افراد ثروتمند رو برای گشت و گذاری به مدار ببره و همین که بتونه اون رو در اختیار دانشگاه‌ها، مراکز تحقیقاتی، آژانس‌های فضایی کشورهای مختلف قرار بده که خب دسترسی به ایستگاه فضایی مثلا چین ممکنه نداشته باشن، ایستگاه فضایی بین‌المللی بازنشست میشه و اونجا فضای آزمایش‌ها براشون ایجاد کنه. خب منبع درآمد خوبی هم هستش. نکته دیگه اینه که این ماموریت به طور خاص ترکیبی از چند نوع همکاری بود. ما از یک طرف ناسا و اسا، آژانس فضایی اروپا و آمریکا رو داریم که خب ناسا به طور اصلی مدیریت ایستگاه فضایی رو بر عهده داره. از سوی دیگه دو شرکت خصوصی با هم اینجا همکاری کردن. آکسیون که در واقع اسپانسر و در واقع اصلی برنامه اصلی این ماموریت رو بر عهده داره و اسپیس ایکس که لانچرش رو در اختیار اونها قرار میده. بنابراین به نوعی در عین حال تمرین همکاری‌های بخش‌های مختلف تجاری دولتی برای آینده کاوش‌های فضایی و حضور در فضاست. در عین حال با توجه به فعالیت بعضی شرکت‌ها مثل ویرجین گالاکسی، این تصور گالاکتیک ببخشید فکر می‌کنم گالاکتیک و شرکت‌های دیگری که آقای جف بیزوس یا خود آقای ماسک به راه انداختن، این تصور به وجود آمده که شاید در فاصله 5 سال، 10 سال، 15 سال آینده با ارقام بسیار پایین‌تر سفر توریستی فضایی ممکن باشه. چقدر واقعا میشه این رو در افق دید که در 1-2 دهه آینده افرادی که اونقدرها هم الزاما متمول نیستن بتونن به سفرهای این چنینی برن؟ 100% درسته. یعنی حالا در مورد ویرجین گالاکتیک که پرواز ساب اوربیتال اصطلاحاً هست، مثل اون چیزی که الان بلو اوریجن انجام میده، اما واقعیتش اینه که شما همین ترند رو یا این روند رو در واقع میتونید در فعالیت اسپیس ایکس ببینید. زمانی که در واقع اسپیس ایکس وارد بازار شد، قیمت پرتاب هر کیلو جرم به مدار زمین فوق‌العاده بالا بود. الان به خاطر در واقع ساختار رقابتی و تکنولوژی که اسپیس ایکس توسعه داده فوق‌العاده ارزون شده. به همین نتیجه در واقع شرکت‌ها و کشورهایی که تمول مالی کمتری دارن حالا میتونن ماهواره بفرستن، میتونن در واقع محموله‌های خودشون رو به مدار بفرستن. این روند ادامه پیدا می‌کنه، به خصوص این که در نظر داشته باشیم الان اسپیس ایکس به نوعی نقطه مستقل حساب میشه از بخش خصوصی که داره این کارو می‌کنه. به زودی ما شاهد در واقع حضور بلو اوریجن هستیم، شاهد حضور بخشی از بوئینگ هستیم و شرکت‌های خصوصی دیگه. هر چقدر این رقابت بیشتر بشه، البته به شرطی که اون نظارت سیفتی رو داشته باشن، اون نظارت امنیتی بالایی رو، قیمت کاهش پیدا میکنه و بنابراین در بخش توریستی هم شاید نه در قدم اول ولی در قدم میان مدت برای افرادی که حالا حداقل نگیم که جزو 1% هستن ولی بخش فوقانی طبقه متوسط هستن ممکن بشه زودتر از اون چیزی که برای طبقات متوسط ممکنه به دست بیاد سفرهای ساب اوربیتال یا زیرمداری هست. ویرجین گالاکتیک و در واقع بلو اوریجن الان دارن این رو انجام میدن. ولی به هر حال زمینه‌ای که داره ساخته میشه اینه که به نظر میرسه آینده اصلی بازیگران اصلی مدار نزدیک زمین، چه برای ارسال ماهواره چه برای
در واقع ماموریت‌های توریستی چه برای ماموریت‌های علمی در اختیار بخش خصوصی باشه. الان ما به جایی رسیدیم که فناوری توسعه یافته به اندازه کافی، این شرکت‌ها میتونن با اطمینان و ایمنی کافی این بخش سفرها رو انجام بدن و حتی زندگی دانشمندان رو بهتر کنن. تو همین ماموریت خب برای مدت 2 هفته تعداد سکنه ایستگاه فضایی به 11 نفر میرسه. شاید برای مامورین ناسا یه ذره سخت باشه. عوضش یه شرکت ایتالیایی به واسطه فضانورد ایتالیایی که همراه هست یه نوع پاستای به نظر خوشمزه رو براشون داره میفرسته، شاید این یه ذره کمکشون بکنه که تحمل کنن فضای تنگ. برای همین این نوع کیفیت زندگی فضانوردان رو هم بهتر میکنه. ممنونم از شما. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا. میلیاردرهای آمریکایی که با خرید رسانه‌های بزرگ در این کشور به دنبال نجاتشون بودن، حالا با ضرردهی جدی مواجه هستند. به گزارش نیویورک تایمز، نشریات خبری بزرگی مثل واشنگتن پست، لس آنجلس تایمز و مجله تایم که مالکان میلیاردر دارند، در سال گذشته میلیون‌ها دلار از دست دادن. از جمله انتظار میره لس آنجلس تایمز در بحبوحه چالش‌های مالی مشاغل بسیاری رو کاهش بده. وضعیت این نشریات پایداری مالکیت میلیاردرها در پرداختن به چالش‌های گسترده‌تر پیش رو با تردید مواجه کرده. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، به ما پیوسته. به نظر میاد که حتی کارآفرینی با هوش و نبوغ آقای جف بیزوس هم در سودمند کردن یک نشریه مثل واشنگتن پست مستصل هست. این فقط هم در مورد واشنگتن پست نیست، این گزارش میگه که بسیار از رسانه‌های دیگری رو هم که میلیاردرها در دست گرفتن با شرایط مشابه روبرو هستند. کاملا همینطور هست. رسانه‌های آمریکایی مثل رسانه‌های بسیاری از نقاط جهان در طی 2 دهه گذشته چالش بزرگ رو باید تجربه می‌کردن و اون انتقال از رسانه‌های چاپی به سمت رسانه‌های دیجیتال بود. بسیاری از رسانه‌ها در این گذار در واقع اساساً محو شدن. ما رسانه در ایالات متحده داشتیم مثل سان فرانسیسکو کرونیکل که یکی از 10 تا روزنامه برتر آمریکا بود، ولی در طی همین 2 دهه به خاطر همین گذار و اینکه نتونست خودش رو تطبیق بده با تحولات جاری کاملا محو شد. حالا در 2 دهه گذشته ما دیدیم که یک موجی رو شاهد بودیم که برخی از میلیاردرها اومدن به سمت رسانه‌های بزرگ و سعی کردن که چون که در حوزه‌های دیگه موفق بودن، مثلا در حوزه فناوری‌های ارتباطی یا مثلا آقای جف بیزوس در مؤسسه آمازون در حوزه‌های دیگه موفق بودن، فکر کردن که بیان اینجا میتونن که از مدل‌های اقتصادی که به هر حال داشتن در همین این رسانه‌ها هم استفاده کنن، موفق باشن. این مقاله در واقع اشاره میکنه که این اتفاق نیفتاده. مثلا در مورد واشنگتن پست که آقای بزوس در سال 2013 خریداریش کرد به قیمت حدود 250 میلیون دلار، سال گذشته ضرردهی داشته و مجبور شده که 10% از کارمنده خودش رو در واقع ازش عضوشون رو بخواد و بگه که ما برای تغییر ساختار نیازمندی هستیم که خود کوچیک‌تر بشیم. یکی از رسانه‌های بزرگ غرب آمریکا، لس آنجلس تایمز، الان با چالش بسیار زیادی مواجه هست و این رو در سال 2018 یک کسی که در حوزه بیوتکنولوژی در واقع یک میلیاردی در حوزه بیوتکنولوژی اومد خریدش به قیمت 500 میلیون دلار، ولی داره کاملا ضرر میده و الان بازم بسیاری از کارمنداش در معرض به هر حال از دست دادن کاراشون هستن. و یا مثلا بنیانگذار غول نرم افزاری آمریکا آقای مارک بینیوف در سال 2018 اومد مجله تایم رو خرید به قیمت 190 میلیون دلار که الان مجله تایم و ملحقاتش هم با چالش و بحران جدی مواجه هست و اینا کار خوبی رو در حوزه، یعنی نتونستن که خودشون رو تطبیق بدن، میزان تعداد کسانی که مشترکشون هستن رو افزایش بدن که مثلا ماهیانه پول پرداخت بکنن و از این جهت ماندگاریشون با سوال جدی مواجه هست. فقط هم ایالات متحده نیست دیگه، باز حالا اینجا آدم میگه کلی سرمایه وجود داره توسط میلیاردرهای مثل جف بیزوس که میتونن روانه نشریات بشن. در ایران به خصوص نشریات چاپی در این سالهای اخیر با کاهش چاپ روبرو بودن. چالش‌های دیگری هم طبیعتاً اونها دارن مثل سانسور و شبکه‌های اجتماعی و شبکه‌های ماهواره‌ای و رقابت بسیار سختی برای اونها هست و شرایط کاری بسیار دشواری هم. کاملا همینطور است. ببینید، صرف نظر از مسائل غیر از مسائل مرتبط با روزنامه‌نگاری و مدل اقتصادی رسانه‌ها با عنوان یک بنگاه اقتصادی که هم شما اشاره کردین، سانسور هستش، سرکوب هست، موارد دیگه، این یک چالش بزرگ هستش که چجوری مدیران رسانه‌ها بتونن که در دنیایی که تنوع رسانه رو داریم، در دنیایی که ما اینترنت رو داریم، شبکه‌های اجتماعی داریم، چطوری میتونن محتوایی تولید کنن که مشتریاشون حاضر باشن که براش
باهاش پول پرداخت کنن ماهیانه و به طور اختصاصی مطلب در اختیار خودشون بگیرن. مثلا ما مدل‌های بسیار موفقی داریم. مثلا روزنامه نیویورک تایمز یکی از این روزنامه هستش که من یادم میاد که مدرسه روزنامه‌نگاری میرفتم، یه تیم بزرگی از کسانی که در کار تولید محتوا بودن با یه سری از کسانی که پیشرو بودن در حوزه صنعت دیجیتال، حدود 40-50 نفر جمع شدن و ماها روی مسئله کار کردن که چطوری میتونن که وبسایتشون رو تغییر بدن، چطوری میتونن که وبسایت و روزنامه‌شون رو یک جوری همراه بکنن یا نحوه تولید محتوا رو چجوری بکنن که بتونن که مشترک بیشتری داشته باشن و مردم رو مشتاق نگه دارن برای اینکه محتوای اونا رو بخونن. الان روزنامه نیویورک تایمز 10 میلیون نفر فقط مشترک ماهیانه داره و بنابراین از نظر اقتصادی هم جای خوبی هست. روزنامه‌های دیگه هم هستن که موفق هستن، مجلات موفق دیگه هم هستن که تونستن که در این انتقاد در واقع خوب عمل بکنن. بنابراین به نظرم درس‌های زیادی داره اون چیزی در رسانه‌های آمریکا اتفاق داره میفته، چون واقعا کاملا یک عرصه اقتصادی بی‌رحم هستش که یا شما مشترک داری، خواننده داری میمونی، یا شما خواننده نداری و از بین میری. درس‌های بسیار زیادی وجود داره برای کشورهایی که دارن تو این عرصه تلاش میکنن که این گذار رو تجربه بکنن و اینکه ببینن که چطوری میتونن که از مدل‌های اقتصادی که روزنامه‌های بزرگ دنیا استفاده کردن استفاده بکنن، از تجربه‌های اون استفاده بکنن و تلاش بکنن که از این ماندگاری خودشون تضمین بکنن. سیاستایی که برخی از روزنامه‌ها مثل روزنامه نیویورک تایمز یا مثلا ماهنامه آتلانتیک در حوزه مجلات استفاده کردن، به نظرم مدل یک درسای بسیار فراوانی داره و اینکه یکی از مهمترینش به نظرم این هستش که اینا بتونن که اولا گزارشگری درجه اول با کیفیت فراهم بکنن که هم ماهنامه آتلانتیک این کار رو میکنه، هم روزنامه نیویورک تایمز، و همین که تنوع مطالبشون در حوزه‌های مختلف انقدر باشه که افراد برای اینکه بخوان که به هر حال محتوا رو به دست بیارن حاضر باشن که ماهیانه پول پرداخت کنن. بنابراین بحث زیادی در این حوزه هستش که قطعاً میتونیم که در فرصت‌های دیگه بیشتر بهش بپردازیم. حتما. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.